سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید. با توجه به قانون جدید تلگرام، ایردراپ پاز تصمیم گرفته که تقریباً به صورت کامل از تلگرام خارج بشه و روی شبکه سولانا لانچ بشه. چند روزی هست که پیش فروش توکن های پاز روی شبکه سولانا شروع شده و این هم خودش یک دلیل دیگریه که پاز داره به صورت کامل از تلگرام فاصله میگیره. تو این ویدیو میخوام بهتون آموزش بدم که چطور میتونید توکن های خودتون رو به صورت خیلی راحت چند مرحله تبدیل بکنید به یک ووچر NFT و اون ووچر رو روی شبکه سولانا قرار بدید و اون رو بفروشید. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. همونطور که گفتم خیلی از امکانات عملا توی تلگرام پاز برداشته شده، از جمله اینکه شما اینجا ما اگه خاطرتون باشه ما یک کیف پول سولانا متصل کردیم، یک کیف پول تونکیپر. کیف پول تونکیپر رو دارید میبینید دیگه. که چرا این اتفاق افتاده ما تو ویدئویی که من پریروز ضبط کردم گذاشتم توی کانال ما دلیلش رو توضیح دادیم. به خاطر قانون جدید تلگرام هست. همه مینی اپ ها رو داره مجبور میکنه که تا حد اکثر تا 21 فوریه، یعنی حدود 19 روز 20 روز دیگه، اونایی که میخوان در داخل تلگرام باشن باید بجز شبکه تون هیچ شبکه دیگه رو نباید بپذیرن. به خاطر همین داستان پاز تقریبا داره به صورت کامل از تلگرام فاصله میگیره. الان شما ببینید ما برای ورود به فاز پیش عرضه از طریق ربات تلگرام پاز نمیتونیم کاری انجام بدیم، هیچ گزینه‌ای نیست. همه اینها از طریق سایت در دسترس ما هست. آدرس سایت پاز رو میذارم، آدرس سایت توی دسکریپشن هست، وارد سایت پاز میشیم. ببینید الان تو قسمت اول اگر دقت کرده باشید به من پیام verify داد. اگر شما مثلا برای بار اولتون باشه که وارد سایت میشید، تو اون مرحله که به شما الان پیام داد verify، یه پیام آبی درشتی وسط صفحه ظاهر میشه میگه verify. میگه آقا جان باید verify انجام بدید. شما زمانی که اونجا روی دکمه verify میزنید تو مرحله بعد 3 تا گزینه بهتون میده. گزینه اول رو شما باید بزنید، روی اون گزینه کلیک میکنید، وارد مینی اپ پاز توی تلگرام میشه. اونجا مجددا میگه که خب باید وارد سایت بشید. از طریق میزنید روی یکی از مرورگرتون رو که روی گوشیتون هست یا روی کامپیوترتون هست، اون رو میزنید، وارد سایت میشید و احراز هویت رو انجام میدید. الان ما وارد سایت پاز شدیم. ببینید همون چیزایی که روی مینی اپ پاز در تلگرام بوده همون ها هم اینجا هست، منتها خیلی دقیق تر و کامل تر. مثلا الان من اگر روی این دکمه بزنم، این قسمت رو الان شما ببینید، هم کیف پول تونکیپرتون رو میتونید ببینید، هم کیف پول سولانا رو ببینید. این پایینیه کیف پول سولاناست. که اینکه اینا به چه صورتی میتونه قرار بگیره ما توی یکی از ویدیوها، اینکه چجور ما کیف پول سولانا رو بسازیم، به سایت و به ربات پاز متصل بکنیم، چجوری وریفایش رو انجام بدیم، من اونجا خیلی دقیق و کامل در موردش صحبت کردم. آدرس ویدیو رو الان توی دسکریپشن میذارم. حتما اون ویدیو رو اگر اطلاعی در این باره ندارید اون ویدیو رو تماشا بکنید. اونجا ما 0 تا 100 رو به صورت کامل براتون توضیح دادم که چطور میتونید ولت فانتوم رو دانلود بکنید، چجور اونجا یه کیف پول بسازید، چجوری کیف پولتون رو به سایت پاز متصل بکنید و هر چیزی که مورد نیاز هست. توی قسمت هوم اگر ما اول بزنیم رو گزینه هوم، چیز خاصی نداره، فقط مثلا پاز یه سری موارد رو اومده توضیح داده که ما از کجا شروع کردیم، چقدر بازی باز جذب کردیم، چه رکوردهایی رو جابجا کردیم، چقدر مثلا کاربرا اومدن توی پاز هزینه کردن، اصلا داستان پاز از کجا شروع شده، در مورد توکنومیکس پاز صحبت کرده و تو قسمت پایانی داره از حامیان پروژه پاز صحبت میکنه. فانتوم هست، بلوم هست، پلتفرم ماجیک ایدن هست، سولانا فاندیشن هست. خب الان شما میبینید که خیلی از اینا مربوط شبکه سولانا میشه دیگه. فانتوم، ماجیک ایدن، سولانا فاندیشن. پس پاز داره خیلی بیشتر و خیلی بزرگتر میره روی سمت شبکه سولانا. بازار پیش ارزش هم که روی شبکه سولانا لانچ شده و میشه گفت که تقریبا به صورت کامل داره با تلگرام فاصله میگیره. در مورد قسمت کلیم برمیگرده به شرایط اجباری و اختیاری شرکت توی پروسه TGE و دریافت توکن ها. بازم ما در مورد این صحبت کردیم دیگه، وقتمون رو توی این ویدیو تلف نمی کنیم. یه سری شرط اجباری داشتیم، یه سری شرط اختیاری. در مورد این مورد آخر، این اکتیویتی چک، که ببینید همچنان
به صورت خاکستری است، هنوز فعال نشده. چیزی که پاز اینجا اعلام کرده، ببینید میگه که هفته آینده، حالا تاریخش رو مشخص نکرده، میگه هفته آینده این اکتیویتی چک، همین چیزی که الان اینجا ما داریم در موردش صحبت میکنیم، هفته آینده این اکتیویتی چک به صورت زنده و لایو از طریق وبسایت پاز به اجرا در میاد و اجرا میشه و کاربران اکتیویتی چک رو، حالا اینکه شامل شده باشن یا نشده باشن، رو میتونید ببینید. بعد توضیح میده که این به صورتی کاملا رایگان هست. ببینید اینجا داره میگه نو دونیشن، هیچ هزینه‌ای نیاز نیست شما پرداخت کنید. بچه‌ها ببینید من باز دارم روی این قضیه تاکید میکنم، اگر هر اکانتی، هر شخصی، حتی دوست صمیمیتون یا هر نفر دیگه‌ای به هر دلیلی، بهانه اومد پیام داد که برای اینکه ما این اکتیویتی چک رو برای شما انجام بدیم باید هزینه بکنید، نمیدونم اینقدر هزینهش میشه، بیاد فلان بکنید، اصلا نکنید. خود پاز داره پیام میده که آقا این یک پروسه کاملا و 100% رایگان. در مورد شروط اختیاری هم که ما قبلا صحبت کردیم، این ووتینگ بج یعنی دریافت مدال ها همین دیروز تموم شد، پستش هم توی کانال تلگرام ایردراپ شو گذاشتیم. اکسپلورتون هم برای خرید توکن های دبلیو پاز. اینکه حالا این توکن های دبلیو پاز دقیقا چه نقشی توی اکوسیستم پاز دارن، قیمتشون چقدره، چطور قراره توی فاز تی جی اینها توضیح بشن، فعلا هیچ اطلاعاتی در این باره نداریم. مورد آخر مورد مهمیه. این چی میگه؟ میگه شما حداقل 300,000 تا توکن پاز باید داشته باشید برای شرکت توی تی جی ای. جز شرایط اختیاریه. یعنی چه شما 300,000 تا توکن داشته باشی چه نداشته باشی، در صورتی که این شرایط مندیتوری رو، این سه تا شرط اول رو به خصوص، و دیگه نیازی نیست که 300,000 تا توکن رو داشته باشید، ولی برای شرکت در بازار پیش عرضه پاز باید 300,000 تا توکن داشته باشید. یعنی مهمترین شرط ورود به فاز پیش عرضه پاز اینه که شما حداقل 300,000 تا توکن داشته باشید. چیزی که الان برای ما مهمه و اصلا میخوام در موردش صحبت بکنیم این قسمت پری مارکت. ببینید اولا اینکه اینو شما دقت کنید، 300K همونطور که گفتیم شما برای ورود به فاز پیش عرضه باید حداقل 300,000 تا توکن داشته باشید. اگر نداشته باشید اصلا تو مرحله بعدی اجازه ورود بهتون نمیده. اینجا یه سری توضیح داره میده. گزینه اول میگه مینت کردن ووچر. شما میگه که شما میتونید توکن های پازتون رو تبدیل بکنید به یک ووچر NFT. این پروسه رو ما بهش میگیم مینت کردن توکن های پاز. یعنی شما میاد 300,000 تا توکن پاز رو تبدیل میکنید به یک ووچر NFT و بعد این ووچر رو میتونید بذارید توی پلتفرم ماجیک ایدن. حالا میتونید هولدش بکنید، میتونید نگه دارید، میتونید بخرید، میتونید بفروشید. توی قسمت بعدی همینو میگه که میتونید این NFT که تهیه کردید رو میتونید خرید و فروش بکنید یا اینکه هولد کنید روی ماجیک ایدن. و حتی داره میگه که الان این مورد آخر مورد جالبیه دیگه، میگه که میتونید ووچر خودتون رو هولد بکنید، نگه دارید، بذارید که تی جی برگزار بشه. بعد از تی جی مجدداً این ووچر NFT خودتون رو تبدیل بکنید به توکن های پاز و توکن ها رو به صورت جداگانه و تکی تکی بفروشید. میزنیم روی دکمه نکست. اولا که گفتم اگر شما اکانتتون کمتر از 300,000 تا توکن داخلش باشه اصلا وارد این صفحه نمیشید، به شما یه پیام خطا میده. الان ببینید اینجا به ما پیام خطا داده، میگه که با توجه به حجم ترافیک شدیدی که در حال حاضر روی شبکه وجود داره بعداً مراجعه بکنید. کاری که ما میخوایم انجام بدیم از طریق این گزینه است، از طریق این گزینه گایدلاینی که اینجا گذاشته شده. حالا با توجه به این مراحل و راهنمایی که خود سایت پاز داره انجام میده کارو میبریم جلو. اینجا میاد چیکار میکنه؟ یه سری گایدلاین رو داره توضیح میده، یعنی اینکه به صورت کامل هر چیزی که مورد نیاز هست ما بتونیم این کار رو انجام بدیم. مرحله به مرحله داره این رو به ما میگه که باید چه کار بکنید. اینجا میگه که مینت کردن چی؟ مینت کردن یعنی پروسه ایجاد یک ووچر NFT
و قرار دادن این ووچر روی بلاکچین سولانوس. هولدرهای این ووچر چه کار میتونن بکنن؟ میتونن ووچر خودشون رو هولد بکنن، نگهداری بکنن، یعنی نه بخرن نه بفروشن، هولد بکنن، میتونن ترید بکنن. میگه شما ووچر خودتون رو روی پلتفرم ماجیک ایدن میتونید قرار بدید و از طریق اونجا و حالا با توجه به یه کارمزدی که تعیین میشه میتونید ووچر خودتون رو حالا خرید کنید، فروش بکنید، نگهداری بکنید، یا اینکه هولد بکنید. همونطور که گفتم میتونید نگهداری تا رویداد توزیع توکن ها، این همون TGE انجام بشه. بعد از اون شما این ووچر NFT تون رو که 300,000 تا توکن در داخلشه، این رو میتونید بشکنید و تبدیلش بکنید به توکن های پاز. یعنی شما یک ووچر NFT رو میتونید تبدیلش کنید به توکن های پاز و حالا اون توکن ها رو حالا به هر تعدادی که خودتون میخواید دونه دونه میتونید بفروشید. از اینجا به بعد میاد مرحله به مرحله روش کار رو به ما توضیح میده. خیلی دوست داشتم که به صورت زنده خودمون این کار رو انجام بدیم. متاسفانه سایت به ما اجازه ورود نداد، ظاهرا سایتشون فعلا دچار مشکل هست. پس ما از طریق تصاویری که اینجا انجام میده کار رو با هم میبریم جلو. اولین کاری که شما باید بکنید، همونطور که گفتم، از طریق سایت پاز لاگین بکنید. اون مرحله اولی که انجام میشه اینه که شما وارد فاز پاز سایت پاز بشید دیگه. اون مرحله اولیه اینه که شما با اکانت خودتون که توی ربات تلگرام داشتید، توی ربات تلگرام پاز داشتید، وارد سایت پاز بشید. بعد مرحله بعد اینه که الیجیبیلیتی، یعنی باید چک کنید که آیا مشمول شرکت توی فاز پیش عرضه هستید یا نه. برای این 2 تا پیش‌فرض رو باید داشته باشید. یکی این که همونطور که گفتم حداقل 300,000 تا توکن پاز در داخل کیف پولتون موجودی باشه و دیگه اینکه روی اون ولت فانتومتون که متصل کردید در داخلش یه مقدار اندکی سولانا داشته باشید برای پرداخت کارمزد شبکه، هزینه‌های شبکه. بعد اینجا حتی پیام میده حتی اگر شما مشمول شرایط شرکت در بازار پیش عرضه، یعنی یکی از این 2 تا رو نداشته باشید، مثلا تعداد توکن هاتون کمتر از 300,000 تا باشه، اصلا جای نگرانی نیست. میتونید وارد کالکشن های اون قسمت کالکشن های پاز در پلتفرم ماجیک ایدن بشید، کالکشن های مختلف رو ببینید. هر کالکشنی که حالا قیمتش مناسب بود یا مورد نظرتون بود میتونید اون کالکشن رو خریداری بکنید، اون رو اضافه کنید به کیف پولتون. پروسه مینت کردن برای کاربران الیجیبل، یعنی کاربرانی که شرایط رو دارن، از طریق ببینید این پنجره، این همون چیزی بود که الان توی سایت با هم دیدیم دیگه. نکست رو شما میزنید. وقتی شما نکست رو میزنید یه پنجره براتون باز میشه، به 2 تا گزینه میده دیگه. یکی ترید ووچر، الان شما این قسمت رو اینجا میبینید ترید ووچر. اگر اینجا با ارور مواجه نمیشدیم باز اجازه بدید من یک بار دیگه اینو چک بکنم ببینم که باز با این پیام خطا مواجه میشیم یا نه. بله، باز با همون روبرو میشیم. اگر این پیام نیاد، علاوه بر این دکمه ترید ووچر یه گزینه دیگه اینجا ظاهر میشه به نام یک گزینه آبی رنگ، اینجا ظاهر میشه به اسم مینت. الان شما این رو اینجا هم میتونید ببینید. این همینه دیگه. شما اینجا نکست رو که میزنید این گزینه رو شما اینجا میبینید. شما زمانی که اینجا روی دکمه مینت کلیک میکنید این پنجره برای شما باز میشه. یعنی شما زمانی که مینت رو میزنید باید کیف پول فانتومتون رو متصل بکنید به سایت و به پلتفرم ماجیک ایدن. این پیام به شما میاد، یعنی داره میگه که آقا یک اکانت روی فانتوم ولتتون دارید، ما الان این اکانت رو میخوایم متصل بکنیم به وبسایت پاز و پلتفرم ماجیک ایدن که خب طبیعتا ما رو دکمه کانکت کلیک میکنیم. بعد اینجور پنجره برای شما باز میشه. میایم وارد این قسمت، این پنجره براتون باز میشه. اینجا میگه که کاری که ما الان میخوایم انجام بدیم یعنی چک اوته. میگه آقا بررسی نهایی رو شما انجام بده توی این مرحله. اگر اینجا شما تایید رو بزنید 300,000 تا توکن پاز باید هزینه بکنید. علاوه بر اون گفتم یه مقدار اندکی رو به عنوان کارمزد شبکه سولانا باید پرداخت کنید. اینجا رو میگم 5,000 سولانا، یعنی 300,000 تا توکن پاز
همراه با 5,000 سولانا از حسابتون کاسته میشه. پس باید حتما قبل از شروع عملیات حتما یه مقدار سولانا در داخل کیف پولتون داشته باشید که گفتم این هزینه های کارمزد شبکه و اینا هزینه میشه دیگه، از کیف پولتون خارج میشه. این دیگه میشه مرحله نهایی. 300,000 تا پاز میره، اینقدر هم کارمزد شبکه سولانا کسب میشه، اینقدر هم کارمزد خود شبکه است. توی این مرحله ما اگر روی دکمه کانفرم کلیک بکنیم، اینجا زمانی که شما روی دکمه کانفرم کلیک بکنید، حالا ممکنه یه مدت حالا با توجه به ترافیک شبکه یه زمانی طول میکشه، یه پیام تایید برای شما میاد، میگه congratulations، تبریک، میگه که بله یک ووچر NFT تون رو ساختید. توی این مرحله الان شما یک ووچر NFT ساختید، یعنی 300,000 تا توکن هزینه کردید، یه مقداری هم کارمزد پرداخت کردید و یک ووچر NFT ساختید. حالا این ووچر کجا قرار میده؟ ما در 2 بخش به این ووچر دسترسی داریم. یکی در داخل ولت فانتوم. اگر ما وارد ولت فانتوممون بشیم، اینجا دیگه قسمت کالکتیبلز، اون مرحله رو اگر شما دقیق و کامل انجام داده باشید، در داخل کیف پول فانتومتون توی قسمت یور کالکشنز میتونید این ووچری که ساختید اینجا ببینید، یکی توی این قسمت و یکی هم توی ماجیک ایدن، توی اونجا هم بهشون دسترسی دارید. ممکنه با یه سری پیام خطا روبرو بشید، مثلا اینجا بالانستون برای شرکت یعنی برای انجام دادن این پروسه و مینت کردن و شرکت توی بازار پیش ارز کافی نیست، یا اینکه با این پیام خطا روبرو شدید. این همه پیام خطاییه که الان ما باش برخورد کردیم. این وقتیه که ترافیک سایت خیلی بالاست، درخواست رو پردازش بکنه. نکته خیلی مهم اینه که کاربرانی که مجاز به حضور در فاز پیش ارزش شدن فعلا فقط یک ووچر NFT میتونن تهیه بکنن. اینجا ببینید خود سایت داره روی این قضیه تاکید میکنه، میگه کاربرانی که واجد شرایط شدن فعلا در حال حاضر فقط میتونن یک ووچر NFT رو مینت بکنن. این پروسه ممکنه یه مقداری بازه زمانی، یا حتی ممکنه که اصلا شما با یه پیام خطا روبرو بشید، یه اینجور پیام خطایی روی صفحه برای شما نشون داده بشه، بگه آقا جان ما اصلا بنا به دلایلی درخواست شما رو نتونستیم انجام بدیم. این دیگه تقریبا میشه گفت بدترین حالت ممکنه دیگه. یعنی شما دوباره باید از اول کل این پروسه مین کردن رو از اول باید طی کنید، برید جلو. تمام این مراحلی که ما الان مرحله به مرحله اومدیم جلو در موردش صحبت کردیم، همه اینا رو دوباره از اول باید شما انجام بدید. بعد اینجا توضیح میده که خب بعد از مینتینگ چه اتفاقی بیفته. یعنی ما زمانی که توکن هامون رو تبدیل به ووچر NFT کردیم، این رو گذاشتیم توی ماجیک ایدن، قراره چه اتفاقی بیفته؟ شما میتونید اینو هولد بکنید، همینجوری نگرش دارید، بذارید تا TGE برگزار بشه. بعد از اینکه TGE برگزار شد، شما مجددا میتونید این ووچر NFT تون رو تبدیل بکنید به توکن های پاز، بعد توکن ها رو مجزا بفروشید، یا اینکه این ووچر NFT تون رو بفروشید، بذارید توی پلتفرم ماجیک ایدن قرار بدید برای فروش. کاربران دیگه از سراسر دنیا میان و این NFT رو خریداری میکنن. حتی میتونید بای مور، میتونید ووچرهایی که ساید کاربرا قرار دادن به اونا دسترسی دارید، میتونید ووچرهای بیشتری خرید بکنید. شما یک دونه ووچر رو میتونید مینت کنید، بحث مینت کردن نیست. شما میتونید برید داخل پلتفرم ماجیک ایدن، هر چند تا ووچر NFT که خواستید، یکی ممکن بخواد 10 تا ووچر NFT بخره، میتونه بخره، ولی برای مینت کردن شما فقط یک دونه مینت رو میتونید انجام بدید. بعد اینجا هم که حالا یه سری کلیاتی توضیح میده که حالا قراره چه اتفاقاتی بیفته و چه جوری ما میتونیم سالانه خودمون رو شارژ بکنیم و مطالبی از این قبیل. فاز پیش عرضه پاز روی شبکه سولانا برای پلتفرم ماجیک ایدن قرار میگیره. ماجیک ایدن بزرگترین مارکت پلیس شبکه سولانا روی NFT هاست. ببینید الان در حال حاضر شما اینجا رو دقت بکنید، پاز رتبه 6م هست. اون اوایل فکر کنم حتی تو همین دیروز پریروز رتبه اول دوم یا حتی رتبه 3 بود. الان یه مقداری باز اومدن عقب‌تر.
همونطور که شما دارید میبینید توی پلتفرم ماجیک ایدن ووچرهایی که سایر کاربران درست کردن رو اینجا خیلی راحت دارید میبینید. اگر اون پروسه که ما الان در موردش صحبت کردیم شما انجام داده باشید، ووچر خودتون رو هم اینجا میتونید ببینید. اینجا الان ووچرهایی که سایر کاربران دیگه درست کردن، شما هر کدوم از اینا رو که بخواید میتونید روش بزنید، ببینید، خرید کنید، بفروشید. مثلا من الان میزنم روی این، به طور مثال دارم میگم که ما روی این ضربه میزنیم، وارد یه اینجور صفحه میشه. اینجا جزئیات کاملش رو میتونید ببینید، در مورد داستانش صحبت کرده. مثلا الان داره میگه این ووچر تو قیمتش مثلا از 600 شروع شده، الان مثلا رسیده به حدود 500. الان ما برای خرید کردن این چه کار باید بکنیم؟ شما باید یک ولت سولانا رو به پلتفرم ماجیک ایدن متصل بکنید. یک کیف پول سولانا، یعنی منظورش همون کیف پول فانتوم دیگه، چون فانتوم هم روی شبکه سولاناست. ما میزنیم روی این گزینه کانکت سولانا ولت، یه اینجور پنجره‌ای برای ما باز میشه. این دکمه برای ما مهمه، ما باید روی این گزینه بزنیم View All Wallets. میزنیم روی این دکمه View All Wallets، لیست تمام ولت هایی که پلتفرم ماجیک ایدن داره پشتیبانی میکنه، لیست همه اینها رو ما اینجا میبینیم. چیزی که برای ما مهمه این گزینه هست، این مورد اول، فانتوم پاپیولار. ما میخوایم کیف پول فانتوم رو به ماجیک ایدن معرفی بکنیم دیگه. میزنیم روی فانتوم، یه اینجور پیامی برای ما باز میشه. این پیام اگر این رو بزنید این تبدیل میشه به لجر که حالا ما این کار رو نمی کنیم. ما میزنیم روی دکمه کانکت، کیف پولی که ما توی فانتوم ساختیم اینجا راحت شناسایی شده دیگه. هم توی این قسمت داره تشخیصش میده، میگه که الان در حال حاضر روی کیف پول شما موجودیتون 0 سولانا هست. ببینید روی این قسمت هم الان هست دیگه. الان همون ووچر NFT که تو مرحله قبلی انتخاب کردیم اینجا ما میتونیم بزنیم روش. شما با یه اینجور صفحه روبرو میشید، میگه شما میخواید یه خریدی انجام بدید دیگه. حتی ببینید اینجا الان داره به شما یه پیام خطایی میده، میگه با توجه به این که SOL کافی، یعنی سولانه کافی در داخل اکانتتون موجود نیست، این ترانزکشن به احتمال زیاد با خطا روبرو میشه. الان اکانت ما رو شناسایی کرده، الان داره میگه اکانت 1، یعنی اون کیف پولی که شما روی فانتوم شناسایی کردید، شبکه‌مون هم که شبکه سولانا هست، و اینجا داره میگه نتورک فی، باید این مقدار هزینه پرداخت بکنید دیگه. حالا مقدارش که ناچیزه، اینجا داره پیام میده که مثلا 4 تا 0.2، یعنی یه چیز خیلی اندکه، ولی به هر حال شما باید یه مقدار سولانا توی کیف پولتون داشته باشید دیگه. خب طبیعتا ما اینجا باید کلوز بکنیم. اگر ما این گزینه کانفرم انیوی رو بزنیم اصلا چنین چیز امکان پذیر نیست، پس ما مجبوریم اینو کلوز بکنیم دیگه. یعنی امکان خرید برای ما وجود نداره دیگه. اولا اینکه اینجا داره پیام میده که آقا جان شما تراکنش رو تایید نکردید. بعدم اینکه تو این قسمت داره میگه تاپ اپ فاندز اند بای، یعنی میگه موجودی کیف پول سولاناتون رو افزایش بدید تا به اون موجودی که مورد نیاز هست برسه و خرید خودتون رو انجام بدید. گفتیم روی پلتفرم ماجیک ایدن هست به طور کامل. اینجا فضا سولاناست. اگر در مورد قیمت بخوایم با هم صحبت بکنیم، الان ببینید قیمت هایی که شما اینجا دارید میبینید 500 سولاناست. این قیمت ها فوق العاده ریزش داشته. من خاطرم هست روزی که فاز پیش عرضه تازه شروع شده بود، قیمت از روی 1 سولانا شروع شد. الان قیمت سولانا رو ما اگر بخوایم بزنیم، الان در حال حاضر قیمتش $200، $204. من خاطرم هست فاز پیش عرضه پاز تازه شروع شده بود، این NFT های پاز قیمتش 1 سولانا بود، یعنی حدود $200. الان قیمت ها به طور خیلی زیادی کاهش پیدا کرده، یعنی از 1 سولانا شاید در عرض 5-6 روز شده 500 سولانا، یعنی ریزش فوق العاده شدید. به نظر من اصلا عجله نکنید. خود من جز کسایی هستم که وارد این بازار پیش فروش نمیشم. الان ببینید تقریبا اکثر اینا قیمتشون همون حدود 558,000. خود من جز کسایی هستم که عجله ندارم، صبر میکنم که TGE برگزار بشه، توکن ها وارد کیف پول من بشه. اولا اینکه باید ببینیم که چه تعداد توکن
وارد کیف پولمون قراره بشه، قیمتش مشخص بشه و اونها رو از طریق حالا صرافی‌های داخلی در درجه اول یا صرافی خارجی این توکن ها رو خیلی راحت میتونیم بفروشیم. نظر شخصی من اینه که عجله نکنید. البته باز میگم تصمیم گیری نهایی کامل و 100% به عهده خودتونه، ولی اگه شما میخواد وارد این فضا بشید و این رو هم تجربه بکنید خب هیچ اشکالی نداره، این کار رو انجام بدید. خیلی ممنون که تا انتها همراه ما بودید و ویدیو رو تماشا کردید. اگر براتون جالب بوده ویدیو رو لایک بزنید، کانال رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کناری رو هم بزنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. سابسکرایب کردن و لایک زدن شما به ما انگیزه و انرژی میده برای تولید محتوای بیشتر و بهتر. خسته نباشید. خدا نگهدار.